بار دیگر اهل سنت در غم یارش بسو، در فراق شیر مرد باغ و بستانش بسو. بار لاها داغ یارت جانها آتش زده، صبر و میخواهیم خدایا صبر ایوبان بده، صبر ایوبی بده بر درد من دنیا خدا. جامعه یوسف بده یعقوبیان را یا خدا، رفت این خانه خدایا به گلستان نبی، عاشقان کوچ کرد او سوی الله غنی. مولوی محمد عمر استاد پیران بود و رفت، مولوی محمد عمر آن گنج پنهان بود و رفت، مولوی محمد عمر شمع فروزان بود و رفت، مولوی محمد عمر احسان رحمان بود و رفت، مولوی محمد عمر آن پیر نقشبندی برفت، آن گل خوشبو به بوستان خداوندی برفت. پیر فرزانه چراغ روشن سرباز رفت، ای خدا صبری نصیب کن سرور و سالار برفت. اهل سنت در غم هجران او مجنون شدند، چشمهای کل مریدان کاسه پرخون شدند. پیر ما پیر طریقت مولوی محمد عمر، گشت مجنون هر مریدی که شنیده این خبر. دیده ها خونین شد از صوت عزیز مصطفی، از عروج روح پاک آن حبیب کبریا. ماه تابان بلوچستان ودا گفت کل ما، الودا گفت مولوی محمد عمر این جمع ما. مولوی محمد عمر بود آن امام عالمان، مولوی محمد عمر بود شمس تابان زمان. بر زبانش نام الله موج میزد هر کجا، کوه و صحرا فخر میکرد مرحبا صد مرحبا. کوه و نالان و گریان چون که رفت مولای ما، دشت سرباز در فغان شد چون که رفت آقای ما. از وجود نازنینش خاک ایران شاد بود، آن دیار و ملک سرباز کوهوان آباد بود. قدر ایشان ما ندانستیم و یا پروردگار، کن مقام شام خشبی انتها یا کردگار. رب رحمان جنتش را کرد مزین بهر او، هم فرشته هم ملک آماده دیدار او. رفت مهمانی الله مولوی محمد عمر، رفت ملاقات رسول مصطفی محمد عمر. تلخی دنیا ندیدیم تا کنون پروردگار، خاطرات مولوی محمد عمر من یادگار. بار لاها تو بده بر ما هزاران مثل او، رحم کن پروردگار بر بلبلان باغ او. باغبان باغ پیغمبر چه زود از ما برفت، به ملاقات خداوند و رسول الله برفت. الودا ای عالم برجسته ایران زمین، الودا ای پیر دانا مرشد این سرزمین. الودا هان الودا ای بهترین یار خدا، الودا هان الودا ای وارث نور الخدا. یاد ایامی بخیر چون شیخ سیستان زنده بود، در میان خاک ایران نور او تابنده بود. بانی این حوزه سیستان چراغ دین ما، مولوی محمد گلم یار امام الانبیا. مولوی محمد گل بود گوهر سیستان زمین، مولوی محمد گل بود بلبل این سرزمین. روح او در جنت الفردوس بده جایا خدا، هم نشینت با محمد مصطفی کن کبریا.